قراره بریم ترشترین چیزایی که وجود داره رو بخوریم. یعنی قبلش بچه‌ها قراره بریم هر چی خوراکی ترش هست رو پیدا کنیم بخوریم. خفن تریناشو خارجی ایرانی. این پارتوی تیکر 7 نفس 10 نفس گرفتیم. بزن برو گم کارتو بکن بریم ترشترین چیزا رو بگیریم بخوریم. به به سلام علیکم. خوبی؟ قربونت برم. دورت بگردم عزیزمی. خسته نباشی قربونت. خسته نباشی. دورت بگردم. آقا ترش ترین چیزایی که داری، هر چی که موجوده. مثلا یه چیز ترش می‌خوایم تا تهمون جمع شه. ما یه بار سوختیم این سری می‌خوایم از ترشی چش و چالمون جمع شه. تهمون جمع شه. چیزی ترش بخوری ته جمع میشه؟ اینجوری میشی بعد دیگه خیلی ترش بشه اینجوری میشی مثلا. آره دیگه میگن انارم تنگ میکنه. نه حالا دیگه آره. چیزه. خب مستقیم اومدی این بر. ای بر. مثلا تاکسیک بیست اول. اوه تاکسیک. ای بر. آره این 5 تا تاکسیک بیست است. آب نبات ترش. خب هر کدومشون یه طعم داره. چه خوشگلن. این کرنبری و توت فرنگی و رزبری، گلابی قرمز و انگور قرمز. ترکیبی از این اصلا همچین میوه‌ای من تا حالا نخوردم. چه پک خوشگلی داره. خیلی بامزه است. توش چیه؟ زیاده تکون نمیخوره. چف شده. آب نباته گفت. آره داداش اینا خارجیه توش هوا نمیکنن. آره واقعا راست میگی. این یکی لیمو و کیوی و ملون و سیب سبز و گلابی سبز. ملون مگه ترش میشه؟ ملون و ترش. این یکی که هندونه داره. هندونه مگه ترش میشه؟ آها این ترش میکنن. یعنی یارو مثلا میوه میگه با من ترش نیستم میگه خفه. یا ترش بشی. بلدن دیگه میدونی. تون میکنن، ترش میکنن، تلخ میکنن، آروم میکنن، محکم میکنن. آره دیگه. کلن میکنن. یا ببین کلن دوستان به نظرم که همین رو همینجا تمام بکنیم. این یکی میوه‌های سیاهه. بلکبری، بلوبری، بلک چری، گیلاس سیاه. گیلاسی که دیگه خیلی سیاه شده. ما هر کدوم اینا میخوایم. آره ببین اینا مثلا یه دونش. به این من احساس می‌کنم این چون سبزه خیلی باید ترش باشه. آره چیزای سبز ترش بهش می‌خوره. اینم همینطور. این نگاه کن مثلا نوشته رزبری یا لیمو. شانسیه؟ آره. خوبه اتفاقا این الان چالش برانگیز شد. اگه این شانسیه پس 2 تا از این نارنجی. آره. میخوای یکی وسط تر بردار. آفرین. چشامو ببندم وایسا نیت کن. آیت الکرسی. به باریکلا. عالی کردی. قشنگ بود. اسپایدر. بیا ببین اصلا یه کاری میکنم مثلا فروشندم خود متوجه میشن نیما اسپایدرمن. اینا اکستریم ساور کندی. از شکل روش معلومه چقدر. اکستریم سایل کندی. ساور کندی. ساور اسمش سخته. خیلی کلکم. میزا ترشیاشون چجوری الان؟ اینا هم خیلی ترشن. اینا جزء ترشترین چیزایی هستن که تو دنیا وجود دارن. این پالازیا چیزه؟ خودتون تست نکردی نه؟ من دیوونم مگه؟ آره نه واقعا. برای ما دیوونه. قبلا ثابت شده. شکلات هم بهم گفت نخورید. شکلات وای نیوا شکلات. بچه‌ها ویدیو تندخوری شکلاتو با اون چیپس تنده که خار مادر بود. من گفتم زهر ماره. گفتن نخوریم ولی ما اینام طعمای مختلف داره. لیمو، انگور، پرتقال. خب ببین یکیش به من نمیرسه یه دونه رو از دهنم در میارم میکنم تو دهن تو. خوبه؟ تو هر کدومش یه دونه. اوه نه چند تا آب نبات بسیار خوب. دیگه نمیخواد بکنم تو دهنت. همون خود برمی داری میکنم تو دهنت. چند تا آره یه عالمه تو هر کدومش هست. ایوه اینا پاستیله. خب الان میخوای بریم تو پاستیل که تون چیزه؟ این چی میگن الان ما اومدیم چی بخوریم؟ سس. این دوتا یه برند. خب چه باحاله. آره این یه مداد داره خودکارتوره. اینو میکنی میریزی ژله رو روی پاستیل. اما این یکی وسطش یه سس داره خالی میکنی اون وسطش مخزن هم داره. میخوای یه دونه وا کنم ببینی اصلا نه خودمون آره آنباکسینگشون ببر. فارسی کل کم. پاستیلاش هم مدادیه میزنی توشو میری بالا. بچه‌ها ما میخوایم به یه حدی از ترشی برسیم که دیگه مثلا سازنده ها به نتیجه برسن که یه شیاف درست کنن دیگه. آره به نظرم از این بر استفاده کنی. آره اینا این قصه خوراکش یافه. آره من اصلا اینو دیدم فکر کردم گفتم میشه یه خورده آب میگیری میره نه نمیره. یو بو ساعت چرا اینجوری میکنه فروشنده دیگه
خطرناکه دوستان این ویدیو. ما علاوه بر خطراتی که توی ترش خوری ممکنه داشته باشیم اینجا اینا همشون ترشه. آره اونی که ترش ترینشه رو برداریم پس بلوبریه. همون گذاشتم برات. ما یه دونم اینم با نیت برداریم. آیت الکرسی. پاستیل بعدی ساور پانکه. خیلی کم. اینا اسمشون ترشه ولی فکر نمی کنم بلوبری و سیبشو بردار. سیب سبز چیه کاشان. بلوبریه؟ آره بلوبری. کاشان اصلا سیب در نمیاد. واه پاستیل اینا پاستیل مستقیم ترش. بچه اونا پاستیلای غیر مستقیم ترش بودن. اسمشون رو ترش بود. اینا عملا همه میدونیم که ترشه. این درازه چیه؟ آفرین خیلی نکته قشنگی. نیوا چون چیزای دراز دوست. چون نوشته بودم دست نزنید ما دست زدیم دیگه ببخشید. چی؟ اونو از قصد می‌شم. چیه پودر ترش. این از این بالا در از اینجا وارد کنه. بعد میریزی توی کاسه چیزی اینجوری که نمیشه خورد. از اینجا وارد آره کنه. میخواد اینجوری بخوری قشنگه. به قرآن می‌خوری. ببین من اینور تو هم بر. داداش اون یه چیز دیگه است. تو فیلم‌ها رو نبین داموسن. آره تو رو قرآن. این کلش پودره الان؟ بنزی یه سالمون پودر. خب اینم ما میخوایم. اسپری ترش. اسپری ترش یه میچرخونی 2 تا اسپری میکنی میری هوا. چه چیز پش چیزایی هست. بوری کلا قیافه خود این کاراکترش هم وارهرد. این آدم سه ترشه؟ آره آدم ترش خیلی بالا. چه طعمی داره؟ این توت فرنگیه. در ادامه خواهیم دید. بذار عکس بریم اونجا. هندونه روش ذوقم میگم این میخوام توت فرنگیه. میخوام ذوقم نریزه. بذار بریم اونجا واسه. بریم. چیز ترشی بعدی. نرتس. این صدا میده. توش پر پودره. آره دراجه است. درازه است. حاجی اسنیف کنیم. فکر نکنم اونقدر ریز باشه که بشه اسنیف کرد. پودرش میکنیم میکشیم دیگه. بیا آقا برای با کارت اینجا هر چیزی ملی که بخواید براتون فراهم کنم. کارت بانک ملی میدن. نرد. حفاظت اطلاعات دوستان. که من ادامه ندم. اینم هم داریم. اوکی. اینا پپنیزه مال روشنه. خیلی معروفه. چی؟ ولی پپنیز اسمشه. آها اون پی اول نبود خیلی بد میشه. آره خیلی بد میشه جدا میگم. آخرش هم زه. پنی. آها تلفظش یکیه مثلا یوتیوب دیس ایز آب نبات. اوکی نات نات آره نات. اینا هم آب نبات ترشای وارهدزه. عجب چیز خفنی داری. وارهدز. اصلا اینا رو هم میبریم. آره اینا رو من از هر تن براتون 2 تا 3 تا میذارم که تست کنید. دست شما درد نکنه. اوکی میکنم برات برام. دور سرت بگیرم. اسپایدرمن. Yes, of course. اسپایدر. خب آقا دیگه اینا تموم شد. همه چی اوکیه؟ یکی دیگه هم هست. چی؟ یه لحظه بیاین. دیگه بچه فکر کنم دیگه داره خطرناک میشه دوستان میدونی؟ ما رو داره میبره بیرون. رفت بیرون. نوشابه های ترش وارهدز. نوشابه ترش. بلو داره، لیمو داره. لیموشو بدم، بلوشو بدم. کدومو بدم؟ همه شو بده. من عذر میخوام یه لحظه با اجازهتون. این چیه؟ چرا به چیزای دراز علاقه داری؟ آره چرا حاجی اصلا من ندیدم اونو. غریزم میدونی میره سمت اینجا. غریزه تو نباید اینجوری بشه. اینو برات بخرم؟ نه داداش برای خودت اگه دوست داری بخر. این چیه؟ من یه بشکن میزنم یادت میره گی. یادم اینو چیه؟ اصلا یادشتم مجید اونو یادشم از همه چی یادش. سوسیسه دیگه تابلوه. سوجوک ترکه. سوجوک؟ سوجوک مرغ این. ما یه بار دیگه هم پس باید بیایم اینجا. آره البته برای خوردن دیگه نیبا جان درسته؟ ایشالله. حالا فرقی به اون صورت هم نداره. نه حاجی یادم شلوغش نکن خودم و خودت. نه آقا ولی- دوره همیز می‌بینی این خب دوستان توقعاتو میبره بالا. ما این دوتا دوستو با شما هم چیزای تنها کوچیک‌تر میذاریم دوستان. استاندارد نیست. آره این دوتا اصلا نیبا افتاده به این آخه کره متوجه شدی نیما جان؟ جان میگم اون توقعاتو میبره بالا. باید چیزای کوچیک‌تر بیارن. آره ببین مثلا الان چه خبره. آره دیگه او استاندارد میدونین بعد میدونم چی میگی. آره یه انقدی بده ما ببریم. نه دیگه حالا اونقدر که دیگه پورتابل نیست اگه من تحمل می‌کردم. آقا الان دیگه تکمیله دیگه فکر
میکنم خیال راحت تکمیلیم دیگه. ما الان اینا رو بخوریم که سنگ فرز چیز یعنی این ببل بیگ چیه؟ اونا آدم سواد کنکیه. نه بابل. آها بیگ بابل. بابا ببل قشنگی نیست. خودت ما تا ویدیو کثافت نگرفته تمام کنیم بریم اینا رو تست بکنیم. بریم تست کنیم. بریم سریعتر. خب بچه ها این ببینید چیا چیزای اینجا ترش مزه‌ای که اینم که دستمونه ترش‌ترین چیزایی که بچه تو دنیا هستا. اول بیا از چی شروع کنیم. ناکن اینجا رو مرسی. منم وایستادم بزنه. آقا من خیلی ذوق دارم. بیا از اینا شروع کنیم. اینا خیلی بندیاشون یه یه جوری آدم دوست باله داره شبیه بکنه بشک نفتاست. دهنش. بچه‌ها ما نوشیدنی ایرانی داریم خارجی هم داریم. قراره دو تا هم تست بکنیم ببینیم ایرانیش والده یا خارجی. حتی بچه‌ها اینو نگاه کنید. وایسا من اینم بگم اصلا اسپانسری نیستا. یعنی من اینجور ویدیوها رو اصلا اسپانسری اصلا نمیگیرم چون نظر واقعی ما همیشه میگم و اگه بخواد طرف اسپانسر بشه باید حتما ازش تعریف بکنیم و من میگم بیا قرار نظرمون واقعیمون رو بگیم. اینو دیدینی ما نرد خارجی اینم کیکس مکس ایرانیه. من فکر میگم حتی کیکس مکس هم خارجیه. آدمکاش و اینا اصلا شکل جعبه و بزن یکم خلاقیه. آقا من میخوام بخورم. داستانش چیه؟ من میخوام بخورم. بیا بخوره. اول از پاستیل شروع بکنیم. آجی اسپریه خیلی برام سوال جدی. بچه‌ها اینو متوجه شدیم ترش ترین آب نباتیه که مثلا ساخته شده. میگن البته الان میخوریم همین امیدوارم مثل ویدیوی تند صدمه‌ای نخوریم. هر کدوم به نوبه خودش به ما آسیب میرسونه. ته بلند مدت ما میفهمیم. بلند مدت. بلند مدت. بیا اینو درست کنیم بخوریم بچه‌ها. ببین الان ما از این چند تا داریم؟ سه تا تم داریم. دو تا اینم سه تا. بازش کن بزنیم بربد بچه‌ها. من بسته‌بندیشو واقعا خیلی دوست دارم. من آدم دوست دارم اصلا بسته‌بندی اصلا توش بگن توش ولی بسته‌بندیش قشنگه. نگاه می‌کنی می‌خوای باز کنی حس خوبی به دست میده. احساس نمی‌کنی رفته تو پاچه. خب ببینید دوستان ما آنباکسش می‌کنیم. بعد توشو ببینید. او این صدا میده توش. بیا همون لازم نیست کلشو بکنی. گفت توش آب نباته؟ چی بودی؟ دیله بابا. وایسا چه باله. ببین. What the fuck؟ این ژله رو باز می‌کنی. گفت میریزی این تو. آره دیگه باید بریزی این تو. چی چیزا درست میکنن جدا آدم دوست داره اصلا نخورتش هم باشه بازی بکنه بعد مزم باشه دوستم باش ور برم. آره وایسا قشنگ من ریق اینو در بیارم. قشنگ بلیس. این دوتا طعمش من یه جوری ذوق دارم بچه‌ها راستی دیدید نیما با اسفنجی من پارتی بلند شو بچه‌ها ببینن. بچه‌ها پاتریکو بیشتر دوست دارم با اسفنجی افتادم. چیزی نیست. الان طعماش اینا چیا بود؟ من اصلا مهم نی. قرار ببینیم کدومش ترش تره. یه ذره بو شامپو میده. باز این شروع شد. طعم اسباب بازی نمیده. آبا تو بکش بیرون دیگه از اون دیگه از ما رو سرویس کردی. یعنی بوی خوب میده. ببو کن. این دفعه رو قبول دارم واقعا بو شامپو میده. من چی میگم درست میگم تو شورت آقا من واقعی باشه یه چیزی دری بری نگی تاییدت میکنم. خب آقا بریم. ببینم بو اونو بو کن. نه این بو شامپو نمیده فقط. این خیلی بو شامپو میاد. بریم. پاستیل تور سفته دوستان. خب الان جفتمون یه تمام بزنیم مثلا نه آره بیا ماما یه تمام بزنیم. نه دیگه ماما دیگه حس کنیم. بیا برو بیا اینو بگی بزن تو سس بچه‌ها. سس بدون سسشو نخوری. چرا آب دهن داره ترشح میشه تو دهنم. چرا احساس میکنم بدمزه است. هر چی بیشتر ژیگول باشه احساس میکنم شاید بدمزه باشه. برو بریم 1 2 3 کارلو خوبه. سفته. خوشمزه است ولی دندونام بهم چسبید. آخرش تلخ ترش. خیلی ترش نی. خیلی ترشه. خود اینا ترش نیست. بریم. سسش خیلی
خیلی این خوشمزه تر از اینه. تا الان من ترشی آنچنانی حس نکردم. سسش ترشه. این نمیشه جوید. از این دوتا ترشتره. به نظر من هیچ کدوم اینا ترش نبود ولی حال میده، خوشمزه است برای بازی کردن. چون اینجوری بازی خیلی خوبه. می‌کنیم. حس شن بازی بهم میده، مثلا خمیر بازی یه چیزی. بریم آیتم بعدی. آیتم بعدی من که احساس میکنم این سبزه از همه اینا؟ خار مادر. آره آی دو تا نارنجی ها شانسیه. خیلی اینا بسته بندیش خوشگله. آره بچه‌ها. اینجا را آدم میخوام کیف درشو وا می‌کنه. کنم. چه باحالی. آره حاجی خیلی جدی، اینش هم میچرخه. اینم قرمزشه، توش آب نباته. خب بیا اول سبزو بخوریم. تو هم باید آب نبات خودتو برداری دیگه، نمیتونم اینو بکنم از دهنم درم میدم تو دهنه. چرا؟ علاوه بهداشتی میدونی؟ مسئله نیست. بچه‌ها اینه. زیاد توی زیبایی آب نباته کار نشده، احتمالاً فقط رو طعمش کار شده. بریم. وای. اینطوریه. بچه خدایی ترشه. آره. گری گفتم اینطوریه. مغزه شوینده منو نمیده. تو شوینده من از کجا خوردی؟ بوک باعث شد طعمش هم حس کنم. دلم سوخت. این معرکه بود بچه، خیلی تنده. تو میگم ترشه، بابا ترشه. خورده. حاجی آب دهنت خورد دادی؟ بچه‌ها میسوزونه. میرسی وسط شیرین میشه، مغزش میشه. حاجی یه قرمز. من نرسیدم وسطش. آقا بیا اینا رو بزنیم کنار. خشن. آقا قبلیه اینا رو خیلی ببر حالا. وسط. قبلیه خیلی حالا. این یا سبزه رو قرمزه. بچه‌ها خوردیم. سری دوستای گلم. این بهش نمیخوره ترش باشه واقعا. نه بابا. ترشه. چه باله. این خیلی ترشه. این ترش‌تر بود. سکو چشاتو بانه کردی. نمیتونم. مغزمو میلرزونه. خیلی باله حاجی. خیلی باله. عجیزه داشتم شده. نمیدونم معلومه محمد. خیلی باله. این بچه همشون اول میخورید میکس میزنید ترشن. الان اوکی میشه. وسطش به مغزش میشه شیرین میشه. آره به وسط خیلی خوشم اومد. آدی خیلی باله. این اسباب بازی خوراکی میمونه. دقیقاً همون حرف تو، مزه اسباب بازی میده میتونی اینجا بالاخره بگیری. فهمیدی اینو. نه اسباب بازی علاوه بازی کردن نه طعمش قطعا. الان واسه من با اینکه گرونمون سوزون ولی الان کامل واسه من شیرینه بچه‌ها. کامل شیرینه. این ترش‌تر بود، قبول داری؟ عجیبه. توت فرنگی از لیمو فرنگیه؟ آره دیگه. آقا من احساس میکنم این ترشتر از همشونه. بچه مارکش تاکسیک ویست، یکی از کمپانیاییه که فقط ترش تولید میکنه، کرم داره کلا. شعارش اینه که ما بزنیم دهن ملت رو سرویس کنیم. خب تو اونو واکن من اینو وا میکنم. اول زرد امتحان کنیم ها. اول بنفش. زرده برای من توش صورتیه. اینم توش صورتیه. خودم صورتیه. آفرین راست میگه خودتون. ای بابا جایز نیست سه صحبت ها. حاجی من احساس میکنم زبونمون زخم میشه آخر ویدیو. اوه کدوم خوردیم الان؟ اینو ولی به اندازه قرمز ترش نیست. آفرین دقیقاً آفرین. چرا ما هم نظریم. بیا بریم سراغ زرده. بریم. بزن اینه. نکنه طعمش مختلفه. رنگاش فرق میکنه ها. ترکیب لیمو و موز. خوردی؟ نه. بخور. برو. فود کن تمیز میشه. نه حاجی به اندازه قبلی ها ترش نیست. یه خود یا اینجوری میشی ولی من واقعا احساس میکنم زبونم زخم میشه. دارم حس میکنم. بچه‌ها اینا توش طعم شانسیه. بذار کدوم؟ شانسی. تو اینجوری شانسی انتخاب میکنی؟ چجوری بیا؟ نه همونو بردار بیا. پشمام حاجی واقعا باریکلا. میزان انتخاب شانسی تو واقعا برنامه جاوا باید بیاد تو یاد بگیره به نظرم. بیا بریز. آها ببین الان یه رنگه. خب ولی اون نمیدونم چرا رنگش فرق میکنه. همشون توش برای من صورتیه. توش صورتیه. نکن. برای تو چه رنگی؟ تو هم صورتیه. برو بریم. چه بول منم دقیقاً اومدم این کارو کنم. بابا. حاجی مغزم کپی همه. داشمه. من خیلی نوبم توی حرکت ولی تونستم انجامش بدم. من معذرت میخوام. آره بدمزه است. مزه چی میداد؟ مزه هیچی. مزه هیچی بعد میگی بعد یه هیچی ترش. اونو که نه دهن زدی. اتفاقا این آب دهن خورده است. راحت مزهشو سریع یا اینو میفهمی. بگی. بده. تو باشی آب دهنو در نمیاری بخوری همینو مثلا. بچه این تو دهن نیما بوده.
نخور عزیزم. آقا طعم هیچی نمیده. ببین الان مزه چی میده؟ الان من بگو الان تو میتونی مزه چی میده؟ قیافه رو فقط خیلی ترشه. او اصلا این هیچ مزه‌ای نداره. محمد داره جمع میشه تبدیل به یه نقطه میشه. نه همتون بدتره. آره اصلا باری کن محمد چه خوب درمون میاره. محمد دیگه کلا متفاوته. باری کلا. پشه پشه. دست چیز. بده دیگه. من اینو باشم به صورتی همه. شبیه منه. باش. بچه‌ها اینو میتونید به عنوان مگس کش هم استفاده کنید. مثلا اینجوری. بیا نصفش کنیم. نصف ولی نصف تو. نمیشه نصف کرد. من میکنم. نه نمیخواد آقا میریزی تو فرش بابا. ریدی به این خونه. حالا یه اون تو ریختی رو فرش. غذاها رو. بچه این گفت درشو. و ببری. آره بعد ببری. دندونت خراب نشه. بعد قیچی بیاریم. خب دوستان عزیز. بالاتر ببر. فرقی نمیکنه بابا میریز بیا. چیه؟ اول من شبیه نمکه. آماده ای؟ بریم. چه باحاله. بگم کلمه رو. نه اکن نه ببین این اینجوریه. حاجی بیا ناموسن بکنیم. میمیریم نه ناموسن. گو خوردم. یه چیزی گفتم. وایسا اینجا رو کن. یوتیوب دیسیز خوراکی ها not دیسیز. خوبه دیگه همینو برو. وایس نه بابا این کمن بلد نیستی ها. بیا من الان براتون ردیفش میکنم. محمد آفرین. خب بریم. مطمئنی؟ بیا بریم یه چیزی دیگه. اول تو برو. اول من میرم. اصلا من میرم برو. اینجوریه؟ نمیدونم من تا حالا انجام احمق نگاه کن. حاجی what the fuck بذار ببینم. برو بشور بیاد میمیری الان. نه نکن دست تو صورتم نزنم. نمیزنم دیگه وقتی میگه نزن. خوبی؟ what the fuck حاجی چه حرکت سم میزنم. میگم نکن دیوانه. بریم بخوریم. خیلی کم ترشه. خیلی کمه. چیز انگار قرص جوشان پوت کردن. آره ولی حال میده نه بخوری. حاجی باور کن استفادهش همونی که من استفاده کردم. شاید این اصلا چون چیز پوشش این. آره حاجی من این ور دماغم میسوزن. چیکار میکنم؟ آب چیه بابا با نوشابه دیگه شستم. نه مگه میرفت. این نه این ترش خیلی کمه. هم قرص جوشانه. نداره. بریم بعدی. آقا دیگه بعدی اسپری وجدانن. چرا بعد اسپری ترش درست بکنن؟ مرض دارن. چون میدونن یه سریام مثل ما هستن که اونا هم مرض دارن میان اینو تست میکنن. نکو عجب خری نزد. آها حالا میزن. وایسا بیا من بزنم تو دهنت بکن. چه کاری خودم میزنم؟ من میخوام بزنم. نیما چشاتو ببند. بابا این چه وضعشه؟ اوکی برو ولش کن خود بر بزن دیگه بابا. تو جدی؟ آره با چیه؟ صداش پیر شد. بدنش چروک شد. 10 تا رفت جلو. بزن. احمد. سوراخش دو طرف است معلوم نه حرف بزن ببینم. مثلا بگو سلام چطوری خوبی؟ سلام چطوری خوبی؟ نه خوبم. سلام چطوری خوبی و اولیا به زبان نیوادی انجام داد دوستان. وقتی میریم چرا نیواد با اون چیزا صحبت میکنه. گل گوسفند و اینجور چیزا. گل گوسفندم. برم؟ برو. باجی تو چشم بزنیم چی میشه؟ بیا تست کنیم. بابا بیا بکن اینو تو دهنت دیگه. من چرا شیافش میکنه. برم؟ بخور. منو چرا داری پاره میکنی؟ بکن یه دونه دیگه هم بزنم بعد خودم هم بزنم. چه کثافتیه؟ اصلا چرا تولید شده؟ بکن. چی بکنم؟ دهنتو. حاجی نکن داری دیگه میزنی تو چشم بعد دهنمو واکنم. بکن. بعدم سریع میخوام واسه خودم بزنم. چرا؟ باحاله. داداش یه جوری داری میره جلو انگار چه خبره؟ نه اونو میگیرم صورتتو. 2 تا زده. خودم هم میزنم. بچه‌ها خیلی ترشه. ولی باحاله. کوه اسپری. حاجی احساس می‌کنم خون تو بدنم داره خوش میشه. واقعا ترشه بچه‌ها. خیلی چیز عجیبی هستن. چیز ترش میخواید بلرزونتتون این. آب میاری من دلم خوش شده. خب آقا بریم سراغ شیاف. همین اینا. تو اونو واکن من اینو واکنم. این گفتش که
پاستیل روش میپاچی. مداده چه با من قشنگ خیلی مداده خوشم. بچه اینام داره. برای منم این رنگیه خودکار بیش. میاد بیرون. بچه اینجا رو کنید. نکن خب نریم به میز. من تو پاستیل میخوام بچه توش پاستیل هم توش سوراخ داره. اینو اینجوری میریزی تو پاستیلتون. زیاد نزن من یه خورده خالیشو خوردم. باشه منم بریزم. تو مال خود تو آبیه رو بریزیه. من میخوام ترکیبی بریزم خوشگل‌تر شه. آره بیا ترکیبی بزنیم ما مریضیم. یه امضای کارم اینجوری عین میریم. آفرین بده من. بچه‌ها خیلی باحاله نه کنید. خودت شرف خوراکی نه. میریزی. من کرم دارم. آقا بریم. دیگه سسش تنده. نه تنده ترشه. حاجی پاستیل اینو خوردیم؟ نه اینو با نکن. ترشیش سری میره این. آره. قبول میکنم که خیلی خوشمزه است فقط. با اینکه یه خورده اذیت مغزی میکنه. داشته اومده اینو درست کرده که تو بریزی این تو بخوری. واقعا من نظرم خیلی ایده قشنگیه. من نصفشو بخورم تو نصفشو ها. بخور ببین تو بگو ببین چجوریه. مایه نبودا. حاجی مو به تنم سیخ میشه. آقا این مایه هاش به شدت ترشه. این از چی درست میکنه؟ چیز باحالی هم خدایی. اول اینو در 2 ثانیه اول یه یاتاقا میزنی میدی دنده دور کلاش اوکی میشی میدونی خلاص میشی دیگه اوکی یس اینجوری یعنی دقیقاً مثلا یه حالتیه که رو سربالای انگار داره با ماشین با دنده 2 میره دوباره میدی 1 درست میشه. قشنگ حس ببین اصلا یه مثالی زدی که خیلی من قشنگ واقعاً گفتم پشمام به ریخت. نظرم آره بیا. اولشه که یه خورده بیا فشار بریم میاد آیتم بعدش بعدی اوکی میشه. عزیز دلم. آقا من خیلی دوست دارم این مایه‌هاتو تست بکنیم بیا ولی همه رو نه با هم الان نه بکنیم. الان نه بذار آخرش باشه تو رو خدا بیاین آدامس 4 طعمه بچه‌ها آدامس 4 تا طعم داره ترش ترینش به من تو نظر فرنگی کدومه میخوام. وایسا ترش ترینت این نمیدونم سیب. نه شما احساس می‌کنین یا نه این رنگش ببین پررنگ‌تره احتمالاً این جنس بیخودشون بوده 2 تا ازش گذاشتن این تو. خب پس آفرین بیا اینو بزنیم بیا. ها آدامس ترش احساس می‌کنم آدامس ترش تا حالا کسی نخوردم نه معمولاً بچه‌ها نعنایی توش اینجوریه این آدامس موزی آره هست چه بامزه. آره اسم این برندش چیه؟ وارهد اینم دقیقاً همون 2 تا کلا کارخونه هستن که کرم من دارن خوردم. عجب خریه تو چیز عجیبیه. ترشه؟ آره. خیلی دیر میفهمه آدم خوشم نه. بود نگیو نه حاجی خیلی چیزه اصلا خوشمزه نیست. یه سریاش اولش ترشه بعد آروم میشه یه سریاش مثلا رو 10 ثانیه اول نمیفهمه بعد یهو میزنه تشتک آدم میپره آقا این هندونه‌ش من میخوام بخورم این اولش واقعا هیچی نمیفهمم همچنان سرکاری شاید کنه. شیرین خوشه؟ عجیبه هندونه‌ش از سیب ترشش ترش‌تر رو خوشمزه است یا مثل بدمزه است؟ اولش خوشمزه است بعد یهو میزنه آقا بیا این پاستیلا رو بخوریم من احساس می‌کنم همه پاستیلا رو بیار. من اینو وا کردم پاستیل. اینو وا کردم دیدی اینم چه وا حرفه‌ای کردم بازش کردم؟ ببین من خوشگل‌تر از تو ولی بازش کردم چه باحالی. آره این بهش می‌خوره خوشمزه باشه. نه اتفاقا من این پاستیلا زیاد حال نمی‌کنم بیا من از اونجایی که یه جورایی مطمئنم این ترش ممکنه نباشه بخوام اصلا تا الان ترش امکان داره بعدا مثلا بفهمم نه شیرینه مزه لاستیک میده آره خیلی بده. به نظر من این خوشمزه تر از این سبز است. آخراشون خیلی بدمزه میشه. آخرش کجاست داداش دقیقاً اونجایی که فکر می‌کنی تموم شده. جفتش بده واقعا بسیار بدمزه بود. آقا ما 2 تا تایپ چیز داریم یه تایپ 2 تایپ 3 تایپ ببین نوشابه‌ای که کلا ذاتش یه حالت ترش بودن داره خب ولی این چیه این ترکیب اوناست. آخه پشت میدونید یه خود اینم شبیه چیزه خرسیه. اینو بذاریم کنار اصلا من خرسیه رو میخورم. این ترکیبیه این ترکیبیه اصلا اینو باید بخوری ببین چه نرمه ترش‌تر از اون یکیه به نظرم این که این داره میخوره داداش این آدم با یه کار دین آدم باشه دیگه اینی که این داره میخوره ترشیش بیشتر از اون 2 تا قبلی است که خورد 2 تا پاستیل قبلیه این نوشابه رو بخور تو بخور نوشابهش ترشه داداش چیکار داری میکنی ببینم چقدر گشاد میشه. همین انقدر بیشتر نمیشه. نوشابهش ترش و خوشمزه است. آره نوشابهش اوکیه نمیدونی چقدر حال میدن پاستیل اصلا به من نگاه دارن به من پاستیل میدن اصلا نگاه
یا همشون 5 تا پاسولی که خودم همشون ترش داره. بریم آیتم بعدی. بریم. خب الان تشنمونم هم. ببین خود ترش بودن باعث میشه که داداش یا یاتاقان نزن داداش دورت بگردم. آره. ببین ترش بودن باعث میشه آدم تشنش بشه. این یه مایه‌ایه که ترشه. خیلی دوست دارم بدم چه مزه‌ایه. بیا لیمو رو بخوریم حاجی، لیمو بچا. بعد بیا با فارسی لیمویی نداریم، فارسی آلبالویی داریم. اینم آلبالویی نداره. گیلاسی. هلوش بچه، هلوش طراحی هلوش احساس میکنم خیلی مستهجنه. می‌بینی یعنی اتفاقا این هلو خوباستیه هلوه. نه خب تو میوه رو نمیدی. من راجع به میوه صحبت این ویدیو رو 2 بار داریم. خب بیا من درباره آب میوه صحبت. نه دیگه اینو باید کد اینوریش بذاری، ناکن باید اینو اینجوری بذاری، یه جوری باید بکنی اونوری وایس. آفرین نیواد، واقعا به قرآن الان میدونم تو ذهن دینه که یه مش بزنیم. آفرین دهنت سرویس آجی. نکن ببین خیلی منو میشناسه. نکن ناموسن بیا. خب بریم بچه‌ها اینو روبروت فیلم بردار میفته صورت فیلم بردار. آقا اول هلو رو وا کنیم. پپسی من گاز داره. رو بکنم؟ بو ترشی میده. بو ترشی نه ترش، بو ترش میده. سفیده. آب میوه ترش تا حالا ندیده بودم. خب این هلو اینو واکن. بوهای یکم مزه هندونه قشنگ میده. مزه هندونه میده. بوه هندونه. رنگش صورت سکسی. خب این لیموشه، این هلوشه. صورتی زرد بود. این صورتی درسته. لیمو زرد بود. لیمو زرد. حالا بریم سراغ این ستا چیپس مکس ایرانی خودمون، طعم آلبالو. بوش بهتره. اکف اینم بنفشه. ولی واقعا علاوه رنگ بندی خیلی خوشگلن. جدی یعنی مخصوصا این هیچ آب میوه‌ای فکر کنم اینجوری اینقدر اینجوری نمیتونه خوش رنگ باشه. معلومه که کلی توش مواد شیمیایی بود. آره مخصوصا این قشنگ توش مایع زردچوبیه. خود هلو رنگش این انقدر خوشگل نیست. نه اول من میرم بعد تو برو. خیلی ترش نیست، تشنمه. یعنی اوکی بخوره آدم. ببین یه خورده انگار مثلا یه اینجوریت میکنه ولی بقیش اوکی. تو چرا یورو ریلود شدی؟ خوشمزه نیست، یکم ترش. آره من خوشم اومد. ولی این چه طعمیه؟ لیموه. اوکی برو. لیمونات یکم ترش شده. ولی بگو دوست داری یا نه، مثلا اینو میخری الان بری بیرون بخوری؟ نه منم همینطور. بیرون مثلا خیلی چیزای خوشمزه‌تری هست. آره می‌بینی آدم بخره. مگه اینکه عاشق چیز ترش باشی. آره کیف می‌کنی بچه‌ها. بین این دوتا کدومش ترش‌تر بود؟ قطعا این. آره خوشمزه‌تر هم بود. نه خب این خوشمزه حاجی، این ناموسن خیلی خوشمزه. تو اسکلی بلکن. هندونه رو مزه شربت دیفنیدرامین. بابا تو هم که همه چی مثال میزنی فداتشم. خب طعمش رو میخوام بچه‌ها بفهمن، هندونه‌ایش خوب نیست. مزه شربت دیفنیدرامین چیه؟ اینو گفتی مزه لیموناده؟ یکا ترش میده. اینو چی گفتی؟ چیزی نگفتم، اون خوشمزه نیست. قیافش رو نگاه کن حاجی مزه‌شو نمیفهمم. میدونم مزه هندونه نمیده فقط. بچه‌ها این بود از خارجی‌ها. البته بچه‌ها طعمای خارجیمون با ایرانیمون فرق میکنه، ولی خب حالا باز میتونیم. من دل‌درد. آره منم همینطور. معده‌م داره میگه آه. معده‌مون داره میگه خالی همه بچه‌ها. معده‌مون میگه آقا اینا یه دونه باید در روز هر کدوم از آیتمایی که خوردی یه روز یه دونه باید در رو بخوری. ولی ما که همه رو داریم. این چیه؟ آلبالو چیپس مکس. این خوشمزه است ولی خیلی ترش نیست، ولی فکر کنم به علاوه آلبالویی بودنشه که خوشمزه به نظر میاد. این چه خوب چیز میده. آره چون آلبالو همیشه هم چیزش خوشمزه است. احساس می‌کنم اینم اگه آلبالویی داشت خوشمزه بود. این اصلا ترش نیست. آره شیرینه. یه نمه ترشه خیلی کم. اون ترش بودنش بخاطر آلبالو شه دیگه. آره خب آلبالو ترشه دیگه. ولی اوکیه، چیز خوشمزه‌ایه. یادت قدیما یه پودرایی بود حالت ساشه‌ای میریختی شربت خودت درست می‌کردی. چقدر آجی یه جوری گفتی نه انگار مثلا من دهه 60 اومدم داداش. بیا اینو بخور. این چی طعمیه؟ این 7 میوه است. چیه؟ توت فرنگی، تمشک، روزبری، بلوبری، قرمز. اوکی یه دونه دیگه هم هست نمیدونم چیه. آجی شیرین اصلا مشخصه زیاد سعی نکردن روی ترش بودن تمرکز کنن که خود دیفنیدرامینه دیگه. داداش what the fuck. نه من دوست ندارم اصلا. یهو
یهو یهو. به نظر من اینا رو ترش بودنش زیاد کار کردن ولی اینا شیرینن، یعنی بچه‌ها همشون این که آدم بخوره خوبه ها، مثلا همشون ببینید تو چیز باحالیه ولی من دوست دارم یکم مهربون تقریب کنیم. بریم ما نه واقعا ارزش خوردن داره ببینید چیه، ولی خب فکر نکنم فیوریت کسی بشه. اگر مثل من هستید و دنبال طعم جدیدید واقعا آره، خیلی خوراک نیما. آره واقعا ببینید اینکه طعم اصلا واقعا این چیزی که من ولی اگر خوردم مثل من دنبال یه چیز خوشمزه ثابتی تا ته همونو برید به دردتون نمیخوره. بریم بعدی. الان اینا رو قاطی کردی همه رو؟ آره کردی یا داری میکنی؟ ببین واسه یه ذره این یه ذره این همین جوریش من مزه چرا کردم اینو فقط من نمیدونم اصلا تو واقعا نمیدونم اصلا چیکار داری میکنی. یکم این مثل خمیر بازی‌ها بود عمر با هم قاطی می‌کردی قهوه‌ای میشد. آره اینا الان بخوری خودت قهوه‌ای میشی. جاودانیه. ولی خیلی ترش شد. چه مزه‌ای بیشتر حس می‌کنی؟ من آلبالوشو همه بیشتر حس می‌کنم. آلبالوش قالب قشنگ. آره بس دیگه اینکه حاجی نه کثافت کاری یکی داری می‌کنی. عقل نیپات کده وکی فکر نکردی اونا رو می‌کنی تو هم فشار میدی. با یه ذره ته هر کدومش بود ما اینجوری کردیم. یه ذره مطمئنی؟ خب آقا ببینید این دوتا نسخه ایرانی، این نسخه خارجی. اوکی که من نمیدونم چرا اینا انقدر شبیه همه. هیچ چیزی نه. برید بخوریم بعدم قضاوت کنیم. من ایرانیو باز می‌کنم تو خارجیو. اینجاش زده ناکن میگه که چی؟ میگه این اینجوری بگیر. آها بعد این این الان خارجیه. بچه‌ها این میزه رو که دیگه دست گلمونه تو ویدیوی چیز بود آزمای ایرانیاش میاد بچه‌ها. نداره هیچ حس نمی‌کنم. بابا تو که سم دماغ داری. ولی چیزی حس نمی‌کنم. خب بیرونه بچه‌ها، هیچ چیزی مال ما نیست، بیرون داره میسوزه. بچه‌ها این ایرانیاش گردتره ولی اینا یه ذره کج و کلن. حالا باید ببینیم کدوم خوشمزه تره. اون یکم بده با دیگه بابا. نه این آخه یه چیز دیگه است فکر کنم. خوبه. این یه طعمه مثل کوچیمیاییه. کوچیمیایی چیه؟ ندیدی؟ کود شیمیایی کوچیمیایی چیه؟ ژاپنی شنید. من واقعا فکرم ژاپنی حرف زدی. کوچیمیایی خارجی بخوریم من ایرانی اول میخورم. یه نمه ترش ایرانیش خوشمزه هم کامل شیرینه، خارجیش کامل شیرینه. ما بریم ایرانی ترشه بینو بخوریم. آفرین. اینا خیلی ترشه وجدانن خوشمزه است. جالبه این کپی اینه اصلیه اینه ولی این خوشمزه تره. شاید اصلا اصلی نباید ترش بود. زمانم رنگی شد. آره رنگیه. نگاه بادمجون خوردی. علاوه ترشی ایرانیاش ترش‌تر بود. آره واقعا ترش‌تر. وجدانن اینا ترش‌تر بود. من احساس می‌کنم دیگه هیچ طعمی رو نخواهم فهمید. زبونم میسوزه اینقدر چیز ترش خوردم. زبونم ساییده شد. این آب نبات‌های حالت کیلوییه. می‌خوای دست کنیم همینجوری یه دونه‌شو برداریم بخوریم ها. یه دونه تو یه دونه من. اوکی. سبزه افتاد به من. به منم سبز افتاد. ایول خوبه دیگه. نه خوبه اوکی. آره نه دیگه قسمت دو جفتمون سبز بخور. حاجی همونه فکر کنم. نه آدم اینقدر آدم باش. بعد مال تو چرا با مال من فرق میکنه؟ داداش مال همه آدما با هم فرق میکنه. نه منظورم آب نباته. نمیدونم. بسته‌بندیت هم همونه. بسته‌بندی من فرق میکنه. تو یه مدل دیگه برداشت. اصلا برای من سیب در اومده برای تو سیب نیدا داشت. آره نه بیا اینا. نه سیب نخواه همینی که در اومده رو بخور دیگه. واه اینقدر ترشه؟ نه این مزه سیب میده. اونو درار اینو بخور. همونی که الان من خوردم. خیلی خوب تحمل کردی تو. خیلی ترشه. گریه نکن حالا. خیلی ترشه. این چی بود؟ چه مرضیه؟ بیا یه دونه‌شو بذار سالمشو در اصلا نظر اینم اپله. بچه‌ها اینا کلا این برنده خیلی ترشه. خیلی هر چیزه ماده. کرم داره. بیا اینا. تو خودداری میخوری اونو؟ نه بابا در آوردم ندیدی؟ نه همون اول در آوردم. من گفتم باری کلا چه خوب داره تاثیر. بچه‌ها اینا رو به ما گفت جزء ترش ترین چیزاییه که میتونید بخورید. بابا قرار دهنمون سه تا ببین قشنگ اینجا هم کشیده این خانم و آقای رفتن یه دیت اینجوری که میخورن ریده میشه تو دیتشون. ما میخوایم الان بخوریم. خب بذار اینا بریم اونور. بچه‌ها این سه تا طعم مختلف داره. خب نیواد این میزو تا نکنه تو
خیلی خیلی اینجا نامرتبه. من خواهش میکنم اول مرتب کنیم بعد بخوریم. 3 2 1. خب بچه‌ها ببینید این یه طعم از زهر مارایی که ترشه، اینم همینطور و 3 تا از ترش‌ترین ها. چجوری تست کنیم؟ ببین قطعا فکر کنم یه دونه‌شو بیشتر نتونیم تست کنیم. این بهش میخوره خیلی ترش باشه. اون زرده رو بزنیم. بچه‌ها ببینید این شکلیه. تو بده من بخورم، احساس من می‌کنم- بدم تو بخوری. من نهاج چرا؟ نه نمیخوام. چی گیری دادی ما؟ خب پشمام ها؟ بچه من واقعا معذرت میخوام. بچه واقعا همش ترشتر بود و چیزتون میکنه. هنو تو دهنته؟ نه بابا آها حاجی چقدر تو نمیفهمی. یهو انگار سوزن میره توی چیزتون، زبونتون. خیلی ترشه. زمان سالمه اصلا قیافش سالم. نه قیافش تو ترک خورده. شکسته. بچه ها اینو میخوری همون اول که اینجوری میاد رو زبون اینجوری میشه. تو چند ثانیه تو دهنت بود نه؟ آره خواستم قشنگ حس کنم. این اصلا چیه؟ بچه نتونستم یعنی اصلا واقعا نتونستم. یهو مجبور بودم که یهو چیز بذارم زمین. چه رنگی داره؟ بنفش قشنگ. بنفش که بادمجونی. اینجوری بندازم میره تو دهنم؟ نه نکن. بریم یه بار دیگه رفت. ببین یه سوال، اگر اینو قورت بدیم چی میشه؟ دل درد میگیریم نکنی. غذا هم نخوردیم شکممون خالیه. خب کلا چی میشه؟ یعنی وقتی یه چیز ترش بابا رو معدت در میاد. نه اگه یه چیز ترش رو میخوری و طعمش رو نمیفهمی بره چی میشه؟ بکنم ضعف کنی. ضعف مگر زبون نیست که طعمش رو میفهمی؟ ترش بودنش رو با زبون میفهمی ولی تو معدت باز همون کارو میکنه. حتی رودت هم حس میکنه. تا ته میره. آره دیگه. یعنی تا آخرش که دفع بشه تا این. 1 2 3. من واقعا نمیتونم. من زبانم زخم شده. میشه نخوریم دیگه. من واقعا زبانم دلم یه چیز خوشمزه میخواد. بچه اینا 2 نسخه فیک داره. یه فیک یه اصل. این اصلشه. این از اصل یه چیز دیگه اونورتره اصلا. آب. من وسط زبونم زخم شده دوستان. من نمیتونم دیگه اصلا نمیتونم بخورم. به نظرم به همین شکل ویدیو رو دیگه تموم کنیم. طعم این دوتا رو اصلا فهمیدی؟ نه. فقط جفتشون پدر و مادر رو کردن. وسط زبونت یه جوری نیست. جلیز اصلا نوچ هم احساس میکنه همه جام. آره این بود از ترش‌ترین چیزایی که موجود بود و مخصوصا این که بچه اگه واقعا عاشق چیزای ترشی این خوراک شماست ولی من از تو چیز ترش دوست داری؟ من چیز لواشک اینا. آره ولی لواشک آلبالو، لواشک گیلاس. اونا خوشمزه ترشن، اینا دیگه خیلی ترش. انارم نه چون دون داره. دوست دارم لواشک گاز بزنم. تمندی هم من خیلی دوست دارم. یعنی ترش‌ترین چیزی که دوست دارم تمندیه. آفرین. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. دورتون بگردم اگه چیزای ترش دوست دارید حتما تست بکنید. اینا 2 نسخه داره، یکیش فیک یکیش ما اصله. خفن تریناشو بچه‌ها گیر اون آوردیم دیگه. فیکه مثل اینکه اصلا به یه بره تمنی وقتی میخوری ولی ما به همه جامون بود. یعنی اصلا یه جوری بود مغزمون رو لرزون. من با جاهای دیگه هم حتی ترش بودن حس کردم چه برسه زبونم. دورتون بگردم. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. قربونتون برم. لایک ویدیو یادتون نره. قربون تک تکتون برم تا ویدیو بعدی. همینجوری شاد پر انرژی و خفن بمونید. چه زهر ماری. آره بابا پدرم در اومد اینو خوردم. امروز بچه مالمون قراره بهترین برو 3 2 1. امروز قراره ترشترین چیزایی که وجود دارن امروز اومدیم. بابا این تو چرا داری میخندی؟ اینو نگاه کن. بچه نیما بهم گفت اگه بخندی چیزی، منم اخ کردم. تو چرا داری میخندی؟ امروز اومدیم ترش